موتور رو نگه دار. همینجا حرف بزنیم. چه حرفی؟ بریم خونه منو میزنی؟ چرا؟ چون رفتم اسلام آباد. برای کار شرکت رفته بودی دیگه. آره. پس چه اشکالی داره؟ خب بهت نگفته بودم. تقصیر منه. از حرفای من ترسیدی. خب من یه ذره متاسفم. برای همین غلط ملت یه حرفایی میزنم که نباید بزنم. خب معلومه میترسی دیگه. آدمم از ترس دروغ میگه. زنم که 100% میگه. خونم که برسیم ازت عذرخواهی میکنم. لطفاً دیگه از من نترس باشه. اسلام آبادم برو. حالا بریم خونه. بریم. मैं समझा था तुम हो तो क्या और मांगू मेरी जिंदगी में मेरी आस तुम हो ये दुनिया नहीं है मेरे पास तो क्या मेरा ये भरम था मेरे पास तुम हो मगर तुमसे सीखा मोहब्बत भी हो तो दगा कीजिएगा मुकर जाइएगा برو من روحامو بردارم بیارم. روحان با من حرف نزن. منو ول کردی رفتی. پسرم رفته بودم دنبال مامانت. منو ببخش. کلی گریه کردم. قربونت برم. صدای گریه که شنیدم روحام کوچولو رو آوردم. خیلی ممنونم داده. نه آقا نیاز به تشکر نیست. موتورمو پارک کن و کلیدو پیش خودت نگه دار. صبح ازت میگیرم. ممنونم. خدا حفظت کنه.